حل یک مثال کاربردی در ساب روتین دیلود که خیلی کمکتون میکنه بهتر یادش بگیرید و کاملتر بشه قسمت قبلی ما. حتما با ما باش و این قسمت رو از دست نده. لایک، سابسکرایب هم فراموش نکن. بریم که با هم دیگه ببینیم. مثال مووینگ لودش هستش. حرکت اجسام روی سطح به ما نشون میده. مثلا من میخوام بهتون توضیح بدم، یک مثال بزنم. حرکتی که چرخ روی ریل داره انجام میده رو میتونید با ساب روتین دیلود برای خودتون مدل کنید، یا حرکت یک انسان روی یک صفحه رو میتونید با ساب روتین دیلود در آباکوس برای خودتون مدل کنید. اینجا یعنی یک مثال براتون میارم و اون رو براتون مدل میکنم و از همین مثال میتونید الگو بگیرید و مثالهای دیگر رو برای خودتون حل کنید. بریم که با هم دیگه ببینیم. این مثال هستش که اینجا دارید میبینید. یک صفحه هستش، حالا ابعادش همینطور که مشخص هستش 500 در 500 و ضخامتش هم در واقع 5 هستش. آرش این هستش. این سطح داره بهش وارد میشه که R1 و DR که اون متغیر یعنی همون R1 R2 منهای R1 هستش، همون DR داره به ما نشون میده. پس DR R1 یه R2 هم داره که اینجا همون با DR بر ما نشون داده. بریم تو آباکوس خودمون قرار بگیریم. ابتدا تو ماژول پارت قرار دارم. سریع من میام اونجا این کار براتون انجام میدم. میام اینجا مینویسم شل براتون بذارید بنویسم 3D باشه، دیفورمیبل باشه، شل باشه، پلانار باشه و این رو هم سعی کنید 500 هستش 2 برابرش رو بدید، یعنی بدم بهتون 1000. خیلی خوب، این رو براتون انتخاب میکنم و کنتینیو رو میزنم. حالا بعد ابعاد لازم رو براش بزنم. اینجا میام از مستطیل براتون استفاده میکنم. من 250 بهش میدم، یعنی بذارید اول بزنم 250، اونم براتون میدم 250. اوکی میکنم. بعدی همین صورت یعنی منفی 250 در منفی 250 اینتر رو میزنم و ایجادش میکنم. خیلی خوب، میام روی اینجا این رو میزنم که کامل داشته باشمش. پس فاصله ای که این داره الان 500 هستش، این فاصله ای هم که داره بر ما 500 هستش. خیلی خوب، حالا بعد کاری که انجام بدم همونطور که مثل قبل کامل بعد به حالت یوزر دیفاینش در بیارم. البته میتونید همینجا از شکل بیرون بیاید و مدلتون براتون آماده میشه، ولی خب خیلی بهتر هستش که از حالت یوزر دیفاین استفاده کنید و قطعه رو کاملا ثبت کنید و بعد ازش بیرون بیاید. اینجا من براتون 0 و 0 رو انتخاب میکنم. ورتیکال هم میام قسمت 0 و 0 رو براتون میزنم و اوکی میکنم. خیلی خوب، اینا رو براتون ایجاد کردم. حالا در واقع میام و کانستراکشن براتون استفاده میکنم و فیکسید رو میزنم و میخوام این بر من کامل فیکس بشه. خیلی خوب، برای اینم به همین صورت اینم کامل فیکس میکنم که به حالت سبز رنگ بر ما در بیاد. خیلی خوب، بعد از قسمت سیمتریک براتون استفاده کنم. این دوتا رو کامل با هم دیگه سیمتریک میکنم مثل کار قبلی که براتون انجام دادم. برای اینم به همین صورت، یعنی این دوتا خط رو نسبت به خط وسط کامل سیمتریکش میکنم. خیلی خوب، از این میام بیرون. حالا اش ابعاد و اندازه میدم، هیچ تکونی هم برام نمیخوره. خیلی خوب، 500 رو براتون میزنم. برای قسمت بالاش هم 500 رو میزنم و اوکی میکنم. قطعه کاملا به حالت سبز رنگ در اومد، یعنی حالا مجاز هستی که از این کار بیرون بیای. خیلی خوب، زبده رو میزنم، دام میکنم. این شکلی هستش که براتون ایجاد کردم و در ماژول پارت بهتون گفتم چطور باید ایجاد کنید برای خودت. خیلی خوب، حالا من شکلی که در واقع میخوام ایجاد کنم اونجا میخوام نسبت وسطش بر من باشه، یعنی میخوام دو تا خط برای تو اینجوری بزنم، یعنی پارتیشن های مختلف براتون ایجاد کنم و این قطعه‌ای که وجود داره به 4 قسمت براتون تقسیم میکنم و بعدش میام در واقع اون کارو براتون انجام میدم. خیلی خوب، پس بذارید این کارم بکنم. وارد تول بشم، پارتیشن رو براتون انتخاب میکنم، فیس رو میزنم نسبت به 2 تا نقطه و اینجا میخوام به 4 قسمت تقسیمش کنم دیگه. خیلی راحت میام کرییت پارتیشن و برای قسمت بعدی هم به همین صورت میام کل این رو انتخاب میکنم دان و این رو هم میزنم و به 4 قسمت براتون تقسیم میکنم. خیلی خوب، پس به این صورت اومدم به 4 قسمت براتون تقسیم کردم. نیرویی که حالا تو ماژول لود متوجه میشه چرا این کار انجام دادم، چون میخوام نیرو رو به این قسمت ها، به این خط هایی که اینجا هستش وارد کنم و اون جسمه میخوام یک خط صاف به این صورت برای من طی کنه. خیلی خوب، دان رو میزنم و از ماژول پارتس بعد بیام بیرون. وارد ماژول پراپرتی میشم. متریالی که میخوام تعیین کنم، حالا متریالش رو همون متریال ساده در نظر میگیریم. الاستیک مدول یانگ و ضریب پاسون. مدول یانگی که داره حالا مثلا آلومینیوم برای ما هستش 70 ای به توان 3 و اینم برای ما هستش 3 دهم. البته 33 صدم رو براتون میزنم که کامل باشه برای ما. این از متریالی که براش تعیین کردم. اوکی رو میزنم. وارد کرییت سکشنش میشم. از نوع شل هوموژنیوس کنتینیو رو میزنم و اینجا باید ضخامت لازم رو بهش بدید. خب طبق سوال ضخامت برای ما بودش 5. اینو براتون انتخاب میکنم. اینو هم دست نزنید، بذارید حالت دیفالت براتون باشه. اوکی رو بزنید. حالا که بیام اینجا وارد ازاین سکشنش بشم، اینجا نمیخوام حالا ست براتون تعریف کنم. دان بذارید ازاین سکشن، کل قطعه رو انتخاب میکنم، دان رو میزنم. اینجا میگه سکشنشو کدوم میخوای، سکشن 2 رو براتون انتخاب میکنم و نسبتا به
نیت سرفیس باشه. خیلی خب اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. بهتون توضیح دادم قبلا که چطور برید ضخامتش رو برای خودتون فعال کنید. اینجا اگر نمیدونید چطور ضخامت رو فعال کنید، لینکی که در قسمت توضیحات براتون قرار میدم بزنید روش و در اون قسمت اولی که اومدم بهتون توضیح دادم کامل بهتون گفتم چیکار باید انجام بدید تا ضخامتش رو داشته باشید. خیلی خب پس اینم از ماژول پراپرتی. حالا وارد ماژول اسمبلی میشم. در اسمبلی نیاز نیست کار خاصی انجام بدید، فقط این رو حالت ایندیپندنت قرار بدید و چون دو قطعه هم نداریم دیگه کار به اون صورت سخت نیست برای ما و خیلی راحت میتونید فقط قطعه رو بیارید در اینجا. خیلی خب پس اینم از قطعه‌ای که براتون آوردم در ماژول اسمبلی. در ماژول استپی که میخوام اینجا بهتون توضیح بدم، در ماژول استپی که میخوام تعریف کنم خب بازم از نوع استاتیک جنرال هستش، یعنی چیز دوری نیست برای ما. نامش هم بذارید همین نام براتون باشه، زیاد کاری باهاش ندارم. انرژیامش هم رو حالت آف میذارم. تایم پریودش هم بذارید همین حالت 1 باشه. اینکریمنتی هم که داره من از 1 دهم براتون استفاده میکنم، یعنی 1 دهم بره جلو. اگر 1 باشه اینیشیالش 1 باشه یعنی تو 1 نیرو در واقع کل اون نیروی هستش بهش وارد میکنه و ایجادش میکنه. 1 دهم میره جلو و تا در حقیقت به اون تایم پریود یکی که اینجا تعریف کردیم برسه. خیلی خب پس اینم از ماژول استپی که بهتون توضیح دادم. اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. اینجا فیلد اوتپوت هم نیاز تغییر بده، همون خروجایی که با حالت دیفالتش هستش رو میخوام بهم بده. خیلی خب پس این صورت اومدم این کار براشون انجام دادم. وارد ماژول لودش میشم. لودی که اینجا میخوای تعریف کنی کرییت لود رو براتون میزنم. اولین لودی که میخوام تعریف کنم خب پریشر هستش. یک پریشر به کل قطعه میدم. بذارید اینجا نامش رو من براتون بنویسم که قاطی نکنیم. پریشر رو مینویسم کامل که داشته باشیدش. نام همون لودی هستش که میخوام بهش بدم. کنتینیو رو میزنم، کل قطعه رو انتخاب میکنم و دان رو میزنم. حالا میگه میخوای قسمت براونش باشه یا قسمت بنفش رنگ پشتش هستش انتخاب بشه. خیلی خب من همون قسمت براون رو میزنم و اینجا از قسمت یوزر دیفاین براتون استفاده میکنم. میگه حتما هم باید از ساب روتین دیلود برای خودت استفاده کنی. ما هم دیلود ما هم هستم، میخوام در مورد دیلود باهاتون صحبت کنم. مگنیتیودی هم که داره مگنیتیودش رو 1 براتون میزنم که فقط یک عدد اینجا باشه برای ما و خالی و صفر نه. خیلی خب اینو براتون انتخاب میکنم و اوکی رو میزنم و این نیروها بهش وارد میشه. ساب روتین در واقع کرییت لود پریشرهای اولی هستش که بهش وارد شد. خیلی خب حالا بعد این قسمت ها رو براتون انتخاب کنم همونطور که بهتون در ماژول پارت توضیح دادم. وارد کرییت باندری کاندینیشنش میشم. اینجا هم بذارید همین حالت باندری کاندینیشن 1 باشه. از قسمت سیمتری البته میتونید دیسپلیسمنت هم بزنی ها. خیلی خب من اینجا سیمتری رو براتون انتخاب میکنم و میرم اونجا از قسمت پین براتون میزنم. کنتینیو رو میزنم. میخوام حالا ست هم برای من تعریف بشه که تو اون ست بهتون توضیح بدم. ست باندری کاندینیشن ما هست. خیلی خب این 4 تا خط رو حالا بعد انتخاب کنم. شیفت رو نگه داشتم و این 4 تا خط رو براتون انتخاب میکنم. بعد از اینکه این 4 تا خط رو براتون انتخاب کردم حالا دان رو میزنم و از قسمت پین براتون استفاده میکنم که کاملا به صورت پین بر ما قرار بگیره. اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. به این صورت پس اومدم این قطعه رو براتون ایجاد کردم. حالا از ماژول لود هم دیگه کارمون تموم هستش. ماژول لود بیشتر تو ساب روتین باید بنویسم که اونجا بهتون توضیح خواهم داد در موردش. خیلی خب ماژول مشی که میخوام بزنم اینجا ماژول مش رو اینجا اینو براتون انتخاب میکنم. سایزی که مش داره اول اپلای رو بزنم. 25 هم بد نیست. سایزی که داره رو من براتون میدم 15 که خورده کوچیک‌تر بشه. حالا چون حرکت رو نشون بدم هرچی مش ریزتر باشه خیلی بهتر هستش دیگه، جوابمون دقیق‌تر میشه. خیلی خب این مش رو براتون میزنم و اوکی میکنم. البته مشی هم که نمیخوام مش فری باشه، رنگش رو باید عوض کنیم. خیلی خب اینو میزنم دام میکنم مثلا کواد استراکچر و اوکی میکنم. ببینید این مش بر ما خیلی بهتر هستش. حالا که مش رو بزنم متوجه خواهید شد. یه چنین مشی اومدم برای این قطعه در نظر گرفتم و بهتون توضیح دادم چطور بعد این کار رو برای خودتون انجام بدید. خیلی خب حالا وارد ماژول جاب خودم میشم و اون جاب لازم رو اینجا باید براش تعریف کنم. جابی که میخوام حالا بهش بدم خب طبیعتا بذارید من از جاب ML براتون بزنم. اون حالا مثلا مووینگ لود هستش دیگه ML. خیلی خب این رو براتون انتخاب میکنم. کنتینیو رو میزنم و اینجا هم بذارید روی موازی سازی هم حتما براتون انجام بدم که از همون زیاد طول نکشه. خیلی خب اینجا ازاینش هم باید کنم. اون اتچ کردن فایل خودمون رو بعد اینجا انجام بدم. وارد این قسمت میشم و دیلود اول رو براتون انتخاب میکنم. دیلود قبلی ما هستش در واقع. خیلی خب این رو براتون اتچ میکنم و اوکیش میکنم. اوکی
خواهم کرد. اینم از ماژول جابی که براتون در نظر گرفتم. حالا باید صبر کنم تا دیلود خودم رو بنویسم یا اون ساب روتین خودم رو تو قسمت ویژوال استودیو براتون بنویسم و براتون بگم که چطور باید این کار رو انجام بدید. خیلی خوب بچه‌ها، سریع من برم و ماژول ویژوالایزیشن قرار بگیرم. خیلی خوب، اینم از ماژول ویژوالایزیشنی که براتون آوردم. این همون حالت اولی هستش که باید بنویسید و حالا برید تو سایت خودتون و اون رو کپی پیست کنید و اینجا برای خودتون بذارید. البته من در توضیحاتم براتون گذاشتم، توضیحات قسمت قبل، حتما برید قسمت قبلم ببینید و اون رو کپی پیست کنید و برای خودتون داشته باشیدش. خیلی خوب، پس به این صورت این رو اینجا من براتون می‌نویسم. حالا بعد تابع مورد نظر خودم رو بنویسم طبق اون سوالی که بر ما هستش و سوال این هستش. در واقع حواسمون باشه که جایی رو اشتباه نکنه. من سریع براتون می‌نویسم، بعدش در واقع بهتون توضیح خواهم. خیلی خب، این از ساب روتینی که اینجا براتون نوشتم و میخوام از این قسمت براتون استفاده کنم. بذارید اول بهتون توضیح بدم. خب اول اومدم تایم یک رو براش تعریف کردم. خب یک تایم داریم، خب اون متغیر یا اون حرکتی که داره انجام میشه نسبت به زمان ما هستش دیگه. خب پس طبیعتا باید اون تایم هم بهش بدم. خب یه اومدم یه x براتون تعریف کردم و یه y بهتون دادم و یک r0 20 بهتون دادم. حالا چرا r0 20 براتون در نظر گرفتم؟ اگر به سوال دقت کنید اینجا هیچ عددی به ما نداده، یعنی نگفته که r0ش چیه، r1ش چیه، r2ش چیه. اینجا من فقط اومدم یک R1 براتون تعریف کردم. حالا شما مثلا بدید 40 یا هرچه کمتر بدید خب بهتره دیگه. مثلا شما بدید 10 برای خودتون. حالا من یک عدد 20 اینجا براتون در نظر گرفتم به صورت کاملا اتفاق. R داتی هم که اینجا داره من براتون در نظر گرفتم 25 براتون نرخ تغییر شعاع ما هستش. در واقع DR هم اینجا من براتون 25 در نظر گرفتم و اون فاصله بین R1 و R2 هستش در واقع که تو خود سوالم اینجا وجود داره DR. خیلی خب، پس به این صورت این اول چیزایی که اومدم براتون تعریف کردم اینا رو خودتون در نظر بگیرید. بعدش اومدم گفتم آقا R1 برابر مثلا با R0 به اضافه R ضرب در T. حتما حواستون باشه که متغیر نسبت به زمان پس هستش. به این صورت پس اومدم این رو نوشتم. R2 هم که خب طبیعتاً R1 به اضافه DR هستش برای ما، همونطور که تو سوال هم متوجه هستید و دارید میبینید. طبق این سوال و خود R هم که دیگه طبق سوال برابر با رادیکال x2 به اضافه y2 که اینجا براتون همین رو نوشتم و بهتون توضیح دادم. خیلی خب، حالا شرط لازم رو بهش دادم. شرط لازمی که باید داشته باشه این هستش اگر که مثلا بین R1 و R2 باشه خب طبیعتا بیاد این نیرو رو بر من اجرا کنه. یعنی اگر مکان ناحیه انتگرالگیری بین R1 و R2 افتاد، نیرو رو از این رابطه حساب کن، از این رابطه‌ای که اینجا براتون توضیح دادم، از این رابطه. در غیر این صورت صفر بر من در نظر بگیر، یعنی در غیر این صورت کامل نیروش بر ما صفر باشه، همینجور که در سوال مشخص و بدیهی هستش. فقط بین R1 و R2 رو میاد از این نیرو رو بر ما استفاده می. خیلی خب، حالا باید اون رانگیریش رو براتون انجام بدم. من بذارید پس از این سوال هم بیام بیرون. این برنامه رو برای خودتون بنویسید و برید و تو سالید ورکس خودتون قرار بگیرید. من سیوش نکردم، بذارید سریع این کار رو براتون انجام بدم و سیو بکنم و اینم به همین صورت کنترل اس میزنید یا این رو در واقع میزنید و کامل براتون سیو میشه. حالا بعد قسمت ساب روتین رو خودم قرار بگیرم و سابمیتش کنم. خیلی خب، این رو میزنم و ثبت میکنم تا اون جواب لازم رو به من بده. خیلی خب، جوابی که اینجا به دست آوردیم برای ما کامپلیت شد. البته حواسمون باشه که اینجا این رو روی تی نباید بذارم، باید باشه برای من R. پس به این صورت اومدم این رو براتون نوشتم. حالا برم توی ریزولت کار قرار بگیرم و ببینم ریزولتی که به من داده چی هستش. خیلی خب، این رو براتون میزنم. ببینید این، حالا بذارید بزرگش کنم که کامل داشته باشیدش. این ریزولتی هستش که به ما میده. حالا مثلا مایزز یا میززش هستش که اینجوری داره تغییر میکنه. فیلمش هم اگر بخواید ببینید به این صورت داره تغییر میکنه. بذارید سرعتش رو کمتر کنم، اپلای. به این صورت داره نیرو تغییر میکنه و میره جلوتر. البته میتونید بیشترش هم کنید که کلش رو در بر بگیره ها. خیلی خب، پس به این صورت این فیلم رو اومدم ازش گرفتم. حالا میتونید برید یویش رو هم داشته باشید. این یوی هستش که برام تغییر میکنه. فیلمش هم میذارم اینجا براتون ببینید. به این صورت داره تغییراتش رو برام نشون میده. اینم از جوابی هستش که میتونید برای خودتون داشته باشید و ازش بگیرید. این مقداری هستش که بهتون میده. این یک مثالی بود که اومدم براتون حل کردم. حالا مثال‌های مختلف رو میتونید و
برید از این مثال الگو بگیرید و برای خودتون حل کنید. خب طبیعتا اون سابروتین نویسیش هستش دیگه. همتون هم یه مدت از برنامه نویسی قطعا استفاده کردید و میدونید که چطور باید اون کار برای خودتون انجام بدید. خیلی خب بچه‌ها، پس اینم از حل این سوال که کامل بهتون توضیح دادم. خیلی خب بچه‌ها، اگر میخوای قسمت بعدی ما رو هم ببینی و قسمت قبلی هم که در واقع در این ور براتون قرار داره.